توی این سوال 4 سطح مقطع داده شده. چرا سوال میگه اگر مساحت این میله ها یکسان باشه محاسبه کنید که نسبت ماکسیموم تنش فشاری توی این میله ها برابر 4 5 7 9 هست و ماکسیموم تنش کششی برابر 2 3 5 3 هست. فقط یه نکته ای رو اشاره میکنه، میگه مثلث یا سطح مقطع این میله به صورت مثلث متساوی الاضلاع هست. خب برای اینکه بیایم تنش ماکسیموم رو چه به صورت فشاری چه به صورت کششی توی این میله ها حساب کنیم، اول باید نیرو رو منتقل کنیم به مرکز سطح هر کدوم از این میله ها. خب مشخصه وقتی نیرو رو منتقل میکنیم به مرکز سطح با خودش یک گشتاور هم میاره به این شکل و برای هر کدوم از این میله ها مشخصه که سمت این جایی که اسمش رو مثلا میذاریم آ، دقیقا نقطه زیر پی، تحت ماکسیموم تنش فشاری قرار میگیره، چون هم به خاطر نیرو تحت گشتاور تحت تنش فشاری قرار میگیره، هم به خاطر گشتاور. و سمت دیگه یعنی نقطه مقابلش که اسمش رو میگذاریم مثلا بی، به خاطر نیرو تحت فشار قرار میگیره و به خاطر گشتاور تحت کشش قرار میگیره. پس من میام برای نقاط آ یک محاسبه انجام میدم. میگم نقاط آ به خاطر نیرو تحت فشار قرار میگیره، پس منهای پی به آ تنششون هست و به خاطر گشتاور هم تحت تنش قرار میگیره، تنش فشاری قرار میگیره، پس منهای ام سی آ آیوم قرارش میدم. و خب حالا میتونیم این رو ساده تر هم بنویسیم. میتونیم بنویسیم منهای پی به آ منهای پی به آ منهای ام ضرب در به جای ام منهای به جای ام میذارم نیرو ضرب در میزان انحراف یا میزان فاصله مرکز سطح تا نقطه آ. پس میذارم پی به جای ام گشتاورش رو قرار میدم، پی ضرب در مثلا ای در نظر بگیرید، میزان انحرافش که مساوی ام باشه، پی ای ضرب در سی آ تقسیم بر آی. پس به جای گشتاور پی ضرب در ای گذاشتم ضرب در سی آ. خب میتونم این رابطه رو ساده کنم. این اولش رو من درست بنویسم، سیگما برابر با این برای نقطه آ. خب میتونم این رابطه رو بازم سادهش بکنم، اینجوری بگیرم سیگمای آ برابر با یه منهای پی به آ فاکتور بگیریم، منهای پی به آ میشود 1 به اضافه با از عبارت دومی چون آ نداره و حالا پی به آ میخوام فاکتور بگیرم، یه آ توی صورتش میاد، آ ای سی آ تقسیم بر آی، آ ای سی آ تقسیم بر آی. این میشه تنش توی نقطه آ، به شرط اینکه ما مساحت رو داشته باشیم، ای یا انحراف یا فاصله مرکز سطحش رو تا نقطه آ داشته باشیم و سی آ رو هم بگذاریم توی این رابطه. مقدار تنش رو تو نقطه آ میتونیم به این وسیله پیدا کنیم. خب برای نقطه بی چی؟ برای نقطه بی هم به همین ترتیب عمل میکنم. نقطه بی به خاطر نیرو تحت تنش فشاری قرار میگیره، منهای پی به آ، اما به خاطر ام تحت تنش کششی قرار میگیره، پس به اضافه ام سی بی آیوم میکنم. خب دوباره برای ام هم به همین ترتیب عمل میکنم، میگم منهای پی به آ به اضافه، خب به جای ام میذارم پی ای ضرب در سی بی تقسیم بر آی، ضرب در سی بی تقسیم بر آی. خب دوباره برای سیگمای بی هم از یک عبارت پی به آ فاکتور میگیرم، پی به آ. اگر از عبارت پی به آ فاکتور بگیریم، چون قسمت دوم آ نداره پس یه آ لازمه که توی صورت اضافه کنیم، میشه آ ای سی بی تقسیم بر آی منهای 1. چون از پی به آ فاکتور گرفتم منهای 1 خواهد بود. پس این تنش توی نقطه آ و تنش توی نقطه بی از این رابطه ها به دست میاد. خب حالا میام برای هر کدوم از این اشکال تنش رو جای حساب میکنم و توی این عبارت ها جایگذاری میکنم. منتهاش این قسمت پی به آ که توی همه در از سطح مقطع ها ثابته، این قسمت رو بایستی ما بیایم و حسابش کنیم. خب برای سطح مقطع مربعی
برای سطح مقطع مربعی یک مربع داریم. فرض میکنیم که ضلع این مربع باشه آ. خب ابتدا مقادیر رو حساب کنیم. مساحت مربع میشه آ2. گشتاور یه همچین جایی قرار میگیره. پس سی برای آ و برای بی، برای نقطه آ و برای نقطه بی میشود آ دوم، یعنی فاصله آ نقطه آ این بالاست، نقطه آ اینجاست و نقطه بی اینجا، یعنی نقطه آ که تحت فشار ماکسیموم قرار میگیره بالا هست و نقطه بی که تحت کشش قرار میگیره توی پایین قرار داره. خب میشه هم سی آ هم سی بی برابر به آ دوم هست. انحراف یا ای مقدار در اصل نیرو توی نقطه آ بوده، وقتی به سطح مقطع و مرکز سطح وارد شده پس ای هم میشود آ دوم. مومان اینرسی رو هم حساب کنیم. آی برای همچین مربعی میشه 1/12 آ ضرب در آ به توان 3 میشه 1/12 آ 4. خیلی خوب. حالا میام توی رابطه سیگما و سیگمای آ و سیگمای بی این مقادیر رو جایگذاری میکنم. میگم سیگمای آ تنش توی نقطه آ، از این رابطه استفاده میکنم. تنش توی نقطه آ میشه منهای پی به آ ضرب در 1 به اضافه، خب مقدار آ چقدر بوده؟ مقدار آ بوده آ2 ضرب در ای چقدر بوده؟ مقدارش مقدار ای هست آ دوم ضرب در سی آ چقدر هست؟ سی آ هم هست آ دوم تقسیم بر آی مومان اینرسی 1/12، 12 میاد توی صورت ضرب در آ به توان 4. خب بریم ساده بکنیم این رو. آ2 آ اینجا یه آ4 داریم، یه آ4 هم اینجا، این 12 و این هم 4، پس یه 3 توی صورت باقی میمونه. پس مقدار این میشه 3 به اضافه 1 میشه 4، میشه منهای پی به آ ضرب در 4. خب برای این سطح مقطع شد 4 تا پی به آ یا منهای 4 تا پی به آ سیگمای آ هست. خب سیگمای بی به چه شکلی هست؟ سیگمای بی برابر با پی به آ ضرب در، خب این مقدار با این مقدار با هم برابره. چرا؟ چون سی آ و سی بی با هم دیگه برابر بوده توی این شکل. پس نیازی نیست من حسابش بکنم دوباره از اول. این دوتا رو میتونم بنویسم. برای این مقدار شده 3، پس اینجا میشود 3 به جای این مقدار میذارم 3 منهای 1. پس به راحتی میتونم بگم پی به آ ضرب در 2. پس تنش تو نقطه بی برای سطح مقطع مربع میشه پی به آ ضرب در 2. پی به آ ضرب در 2. خب این مال مربع. بریم سراغ یکی دیگه از شکل ها. مثلا بریم سراغ دایره. برای دایره به چه شکلی هست؟ دایره رو فرض میکنیم شعاعش آ باشه. خب مساحت دایره میشود پی آ2. نقطه تنش ماکسیموم هامون توی آ و بی قرار داره. پس میتونم بنویسم سی آ مساوی سی بی برابر با آ. دیگه میزان خروج از مرکزش هم، یعنی فاصله مرکز تا نقطه آ هم برابر با آ هست. ای هم پس شد مساوی آ. و مومان اینرسی چی؟ آی برای دایره می شود 1/4 پی آ 4. آی دایره هم میشه 1/4 پی آ 4. خب حالا برم مجدد جایگذاری کنم توی عبارت. برای نقطه آ خب شد منهای پی به آ ضرب در 1 به اضافه برای نقطه آ این رو حساب کنم آ ای سی آ تقسیم بر آی. آ ای سی آی تقسیم بر آی. خب آ چقدر هست؟ پی آ 2 ضرب در ای هم مقدارش آ هست، سی آ هم مقدارش آ هست، تقسیم بر آی مومان اینرسی 1/4 پی آ 4. 1/4 پی آ 4. خب بریم ساده بکنیم این مقادیر رو. این آها با هم دیگه ساده میشن، این پی هم ساده میشه، پس کل این عبارت میشود 4.
خب پس 4 به اضافه 1 میشه 5. پس میشه منهای پی به آ ضرب در 5 برای نقطه آ. برای نقطه بی چی؟ برای نقطه بی رابطمون هست پی به آ در مجدد همین عبارت، فقط منهای 1 بود دیگه. توی شکل بالا داشتیم اینجا برای نقطه بی همون عبارت رو داریم، منهای 1 فقط بایستی بذاریم. خب پس میام اینجا مقدارش رو داشتیم 4 منهای 1 میشه پی به آ ضرب در 3. پس برای نقطه بی شد پی به آ ضرب در 3. این هم مال دایره. بریم سراغ لوزی. برای لوزی من این سمت بنویسم. بریم سراغ لوزی. خب برای لوزی یک لوزی بکشیم به این شکل، این لوزی. خب مساحتش رو حساب کنیم برای لوزی. ضلع لوزی رو هم آ در نظر بگیریم. مساحت لوزی می شود آ2 مثل مربع. سی یا فاصله برای نقطه آ که این بالا هست و برای نقطه بی می شود این طول. پس سی می شود اگر مثلث رو در نظر بگیریم نصف قطر دیگه. پس سی آ مساوی سی بی خواهد بود و مساوی رادیکال 2/2 آ خواهد بود. دیگه ای رو حساب کنیم. ای هم مساوی همین عبارت میشه. پس ای هم میشه رادیکال 2/2 آ، فاصله جایی که مرکز سطح هست تا نقطه‌ای که نیرو بوده، نیرو توی نقطه آ بوده. پس ای هم همینطور. برای آی چی؟ آی ممانعتی یک مثلث حول لبه مثلث میشه 1/12 بی هاش 3، 1/12 در از قاعده مثلث در ارتفاعش به توان 3. منتها ما اینجا 2 تا مثلث داریم، یه مثلث پایین یه مثلث بالا. پس 2 تا ممانعتی باید حساب کنیم. پس 2 ضرب در 1/12. خب قاعده مثلث چقدر هست؟ رادیکال 2آ ضرب در ارتفاع مثلث چقدر هست؟ ارتفاع مثلثمون هست رادیکال 2/2 پس ضرب در رادیکال 2/2 به توان 3. خب این عبارت رو ساده کنیم می شود 1/6 ضرب در رادیکال 2آ ضرب در، خب داخل پرانتز رو به توان 3 برسونیم میشه 2 رادیکال 2 تقسیم بر 8 آ به توان 3. خب عبارت رو ساده کنیم. رادیکال 2 ضرب در رادیکال 2 میشه 2 ضرب در 2 میشه 4 با 8 ساده میشه 2. پس مخرج یه 2 داریم. پس ساده شدهش میشود 2 ضرب در 6 میشه 12 میشه 1/12 آ4. پس موان اینرسی این لوزی حول مرکزیتش میشه 1/12 آ4. حالا برم توی رابطه سیگما ها جایگذاری بکنم. سیگمای آ تنش تو نقطه آ، رابطهش رو این کنار داریم اینجا، تنش توی نقطه آ میشه منهای پی به آ ضرب در پرانتز باز 1 به اضافه. خب مساحت رو داشتم آ2، پس آ2 ضرب داره ای یا میزان خروج از مرکزی میشه رادیکال 2/2 آ ضرب داره سی آ چقدر هست؟ سی آ هم رادیکال 2/2 هست، رادیکال 2/2 آ تقسیم بر آی مومان اینرسی 1/12 که 12ش میاد تو صورت ضرب در آ به توان 4. خب این مقدار رو حساب کنیم. سادهش بکنم مقدار رو. رادیکال 2 و رادیکال 2 میشود 2 با یکی از این دوها ساده میشه. این آ2 این آ3 این هم آ4 با این آ4 ساده میشه و 12 هم با 2 ساده میشه میشود 6. در مجموع اینجا یه 6 توی صورت باقی میمونه. پس 6 و 1 میشه 7. پس مقدارش میشه منهای پی به آ ضرب در 7. برای سیگمای بی هم به همین ترتیب، چون سی آ و سی بی برابر بودن همین عبارت رو داریم. پس مقدار سیگمای بی میشه پی آ ضرب در
6 منهای 1 که می شود پی آ ضرب در 5. خب این هم مال لوزی. آخرین سطح مقطع مثلث هست. بریم سطح مقطع مثلث رو بکشیم. اگر که فرض کنیم یک مثلث داریم به این شکل، مثلث متساوی الاضلاع با اضلاع آ. خب توی مثلث متساوی الاضلاع ارتفاع چقدر هست؟ برای اینکه ارتفاع رو به دست بیاریم میدونیم که توی مثلث متساوی الاضلاع این زاویه 60 درجه هست، پس این زاویه 30 درجه و این زاویه 30 درجه و ضلع روبرو به زاویه 30 درجه نصف وتره، پس این ضلع میشه آ دوم. خب میتونیم این ارتفاع رو از روی فیثاغورس حساب کنیم. اسم این رو بذاریم مثلا h. اسم این ضلع رو میذاریم h میشود رادیکال وتر به توان 2 که میشه آ2 منهای با این ضلع به توان 2 منهای آ2 4 میشه رادیکال 3 دوم آ. پس ارتفاع میشه رادیکال 3 دوم آ. خب مساحت این مثلث به چه شکلی میشه؟ پس آ رو حساب کنیم. آ میشه قاعده ضرب در ارتفاع تقسیم بر 2، 1 دوم قاعده که آ هست ضرب در ارتفاع رو هم به دست آوردیم، رادیکال 3 دوم ضرب در آ تقسیم بر 2 هم که گذاشتیم میشه رادیکال 3 چهارم آ. پس مساحت میشه رادیکال 3 چهارم آ. خب میدونیم که مرکز سطح یک مثلث توی فاصله 2/3 و 1/3 هست. خب پس خروج از مرکز یا ای مقدارش هست 2/3 ضرب در h مون هم که بوده رادیکال 3 دوم آ. پس خروج از مرکز یا ایمون میشه رادیکال 3/3 آ. این مقدار ای. مقدار سی آ هم چون آ توی همچین نقطه هست و بی این پایین، مقدار سی آ هم به همین ترتیبه. مقدار سی آ هم رادیکال 3/3 آ خواهد بود. مقدار سی بی ولی متفاوته با سی آ توی این شکل. مقدار سی بی میشه 1/3 ارتفاع، یعنی 1/3 ضرب در رادیکال 3 دوم آ که میشه رادیکال 3 ششم آ. خب بریم سراغ مومان اینرسی. برای مثلث مومان اینرسی یا آی، خب مثلث مومان اینرسیش حول مرکز سطحش هست 1/36 قاعده ضرب در ارتفاعمون هم بوده رادیکال 3 دوم آ به توان 3. 1/36 قاعده ضرب در ارتفاع به توان 3. خب این رو سادهش بکنیم میشه 1/36 ضرب در آ ضرب در 3 رادیکال 3 تقسیم بر 8 آ به توان 3. پرانتز رو هم به توان 3 رسوندم. خب مقدار آی میشه چقدر؟ میشه رادیکال 3. این 3 با این 36 ساده میشه 12 ضرب در 8 هم میشه 96. پس رادیکال 3 96 آ 4. این هم مومان اینرسی. خب حالا میتونیم بریم توی رابطمون جایگذاری بکنیم. رابطه به چه شکلی بود؟ رابطه بود سیگما توی نقطه آ برابر با منهای پی به آ ضرب در پرانتز باز، یه مرتبه مرور کنیم رابطمون رو، ضرب در پرانتز باز آ ای سی آ تقسیم بر آی. آ ای سی آی تقسیم بر آی. خب آ ای سی آی تقسیم بر آی یک به اضافه با آ. مساحت رو داشتیم رادیکال 3 چهارم آ ضرب در ای رو داریم رادیکال 3 سوم ضرب در رادیکال 3 سوم آ. آ ای سی آ چقدر هست؟ سی آ هم رادیکال 3 سوم هست ضرب در رادیکال 3 سوم آ تقسیم بر آی. مومان اینرسی رو داریم رادیکال 3 96 رادیکال 3 آ 4 96 هم میاد توی صورت قرار میگیره.
خب این رو ساده بکنیم. رادیکال 3 ضرب در رادیکال 3 میشود 3. با یکی از این 3 ها سادهش میکنیم. این رادیکال 3 هم که با این رادیکال 3 میخوره، صورت 1 آ 2 تا آ. مساحت رو یه جا اشتباه کردیم. مساحت اینجا آ2 هست، 1/2 آ ضرب در 3/2 آ میشه رادیکال 3/4 آ2. پس اینجا این آ2 2 داره. خب یه آ ساده کردیم، 2 تا آ، این هم 4 تا آ، با این آ ساده میشه 96 تقسیم بر 12 میشه ساده شده. این 96 تقسیم بر 12 میشود 8. پس اینجا حاصل این عبارت میشود 8 و خب میتونیم مقادیر رو به این شکل بنویسیم: برابر با منهای پی به آ ضرب در 9. 8 به اضافه 1 میشود 9. این مال سیگمای آ. برای سیگمای بی به چه شکلی؟ سیگمای بی میشه پی به آ ضرب در پرانتز باز. خب مجدد مرور کنیم چی بود برای سیگمای بی. آی سی بی تقسیم بر آی منهای 1 داریم. آی سی بی تقسیم بر آی. خب آ چقدر هست؟ آ رو داریم رادیکال 3/4 آ2. رادیکال 3/4 آ2 ضرب در ای رو داریم رادیکال 3/3. رادیکال 3/3 آ. سی بی رو داریم رادیکال 3/6 ضرب در آ تقسیم بر آی رو داریم رادیکال 3/96. رادیکال 3/4 96 هم میاد توی صورت. خب میتونیم این عبارت رو حالا ساده بکنیم. رادیکال 3 و رادیکال 3 میشه 3 با این 3 ساده میشه. این رادیکال 3 با این رادیکال 3 میره. آ 2 تا آ 4 تا آ با این آ 4 ساده میشه 4 ضرب در 6 توی مخرج و صورت هم 96. 96 تقسیم بر 24 میشود 4. پس این عبارت میشود 4. یه دونه منهای 1 هم داشت اینجا، یه دونه منهای 1 هم بایستی بذاریم. خب این عبارت شد 4. 4 منهای 1 میشود 3. پس میشه پی به آ ضرب در 3. خب حالا بریم نسبت ها رو بسنجیم برای همه شکل هایی که تا اینجا حساب کردیم. خب برای مربع ضریب رو داشتیم 4. برای نقطه آ برای دایره ضریب رو داریم 5. پس نسبت 4 5. برای لوزی داریم ضریب رو 7 و برای مثلث ضریب رو داریم 9. این ضریب اینجا 9. این مال نقطه آ هست. پس برای نقطه آ ما ضرایبمون به این شکل است. برای نقطه بی به چه شکلی هست؟ برای نقطه بی ضریب رو برای مربع داریم 2. برای دایره داریم 3. برای لوزی داریم 5 و برای مثلث داریم 3. پس برای نقطه بی پس ما 4 5 7 9 داریم. توی صورت سوال هم ببینیم 4 5 7 9 و 2 3 5 3 و 2 3 5 3 میشه ضرایب تنش‌های کششی و فشاری توی این 4 تا شکل.